امشب در 24 افشای جزئیات برنامه ترور $200,000 سپاه پاسداران علیه من و سیما ثابت در جریان پوشش اعتراضات سراسری. گزارش شبکه ITV از جاسوس دو جانبه‌ای که طرح این توطئه رو مختل کرد. واکنش سناتورهای آمریکایی به افزایش حملات نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی. اعضای سنا از دولت بایدن میخوان فشار بر دولت ایران رو بیشتر کنه. و توافق تبادل زندانی میان آمریکا و ونزوئلا، گام بلند دولت بایدن برای بهبود روابط با کاراکاس. از واشنگتن دی سی این 24 است و فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. شبکه ITV بریتانیا گزارش داده عوامل سپاه پاسداران پارسال به یک قاچاقچی انسان پیشنهاد دادند در ازای $200,000 سیما ثابت مجری پیشین ایران اینترنشنال و من رو به قتل برسونه، اما فرد اجیر شده که یک جاسوس دو جانبه بوده این توطئه رو افشا کرده. بنا به گزارش ITV قرار بوده پاییز پارسال مقابل دفتر سابق ایران اینترنشنال در لندن یک خودروی بمبگذاری شده منفجر بشه، اما به خاطر حضور نیروهای امنیتی در اطراف ساختمان این شبکه این نقشه تغییر میکنه و نقشه قتل من و سیما ثابت جایگزین اون میشه. ITV میگه جاسوسان سپاه به فردی که برای کشتن مجریان ایران اینترنشنال اجیر شده بود گفته بودن این رسانه جمهوری اسلامی رو به شدت تحقیر کرده. We've obtained evidence of a plot to assassinate two prominent presenters on an independent Iranian news station which was based in London. That evidence is from the horse's mouth, a middleman, a former gangster tasked with organising the hits, who was also a double agent reporting to Western intelligence. 24 است. His name is Fardad Farizad. جهان سلام و وقت بخیر. وزیر دفاع جمهوری اسلامی. And tonight he will be the news. He's about to discover that he was the target of an assassination. همکارم مراد ویسی از واشنگتن دی سی و جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی به ما پیوستند. با آقای رجبی شروع می‌کنم. آقای رجبی، آخرین چیزی که خبرنگاران میخوان معمولا این هستش که خودشون خبر بشن، ولی حالا اینجا ایستادیم. از این شروع بکنم که به نظرتون چطور میاد که به نظر میاد سپاه پاسداران با یک آرامش خاطر نسبی دست به اقدامات اینچنینی در خاک بریتانیا میزنه و به نظر نمیاد خیلی نگران عواقبش بوده باشن؟ سلام آقای فرحزاد و خیلی خوشحالم که حالتون خوبه و هم نتونستن، برای خانم ثابت هم همینطور. اما واقعیت اینه که الان جمهوری اسلامی یه مقداری فرق میکنه با چند سال پیش. سالهای گذشته جمهوری اسلامی تلاش میکرد یک مقداری براش بشه جهانی براش مهم بود، یعنی تلاش میکرد که خودش رو یک شکلی نشون بده که نه از اون اوایل دهه 70 فاصله بگیره از اون قتل‌های زنجیره‌ای و براش مهم بود که دنیا در موردش چی فکر میکنه. اما حداقل در چند سال اخیر داریم میبینیم که نه، جمهوری اسلامی واقعا دیگه براش مهم نیست که دنیا چی فکر میکنه. شاید یکی از دلیلش هم این بوده که مماشاتیه و کرنشیه که دنیا در مقابل اون کارهای جمهوری اسلامی اهم از گروگانگیری و کارهای دیگه انجام داده. اینجاست که جمهوری اسلامی دست به این چنین طرحهایی میزنه. وقتی که جمهوری اسلامی اعلام کرد ایران اینترنشنال رو به عنوان گروه تروریستی اعلام کرد، خود همون موقع خطیب یک مصاحبه کرد و گفت این فقط معناش این نیست که ما اونها رو تروریست اعلام بکنیم، بلکه با اونها برخورد میکنیم. خب اونها اومدن یک تستی زدن. وقتی که اونها میاین یک رسانه رو این گونه صحبت میکنن و بعد عواملش رو انجام میدن، در قدم بعدی وقتی که میبینن بر انجامی نمیشه، خب اون رو میاین عملیاتی میکنن. اما الان چیزی که داریم میبینیم اینه که شما فکر نکنید که جمهوری اسلامی حالا خیلی مثلا براش مهمه دنیا چه فکر میکنه. نه، جمهوری اسلامی براش مهم اون تاثیرگذاریه که فعالان سیاسی، تلویزیون ها و خبرنگاران دارن. ایران اینترنشنال و مجموعه ایران اینترنشنال و خبرنگاران خب تو خیزش مهسا نقش مهمی داشتن. جمهوری اسلامی غرور کاذبی داره که این تحقیری که میگه واقعا مهمه. اونها یک احساس تحقیری کردن که تلویزیونی که شاید بودجه‌اش تلویزیون استانی کمتره تونسته که بتونه صدای مردم ایران باشه، گردش آزاد اطلاعاتی که اون این همه خرج کرد برای سانسور اون رو بتونه انجام بده. اونجاست که میخواست با این جور کارها مقداری رعب و وحشت رو بندازه. حالا به سراغ شما و خانم ثابت رفت به دلیل اینکه چهره تر بودید، موضوع بیشتر میتونست بولد بشه و اینجا میتونست مثلا شاید یک درس عبرتی درست بکنه. مراد، به گمانم بالاخره نمیشه تأثیری که تهدیدات این چنینی
داره بر جریان آزاد اطلاعات و روزنامه‌نگاری فارسی زبان رو نادیده گرفت. مشخص هستش که بالاخره حتی با حذف فیزیکی هم این جریان متوقف نمیشه، ولی چقدر فکر می‌کنی که تا اینجای کار جمهوری اسلامی چه از طرق ابتدایی مثل بازداشت و شکنجه روزنامه‌نگاران در داخل ایران تا کارهای فنی مثل ایجاد پارازیت بر روی رادیوهای موج کوتاه قدیم‌تر، الان روی ماهواره‌ها، و حتی تا اقدامات اینچنینی برای تلاش برای حذف فیزیکی روزنامه‌نگاران در خارج از کشور موفق بوده در کنترل جریان آزاد اطلاعات؟ اولا که خیلی ابراز خوشحالی میکنم این که شما هم سلامت هستید، هم دارید کار حرفه‌ایتون انجام میدید. برای خانم ثابت هم همکار پیشینمون آرزوی مشابهی دارم. ببینید جمهوری اسلامی کارشو میکنه، ما هم کارمون رو میکنیم. اون با رسانه مؤثر مخالفه، با آزادی رسانه مخالفه، با مردمی که سبک زندگی خودشونو میخوان مخالفه، با خانم‌هایی که میخوان لباسی که خودشون میخوان پوشش اختیاری بپوشن مخالفه و این کارهاش نمیتونه جلو اینها رو بگیره. ولی نکته‌ای که هست اذیت میکنه. ببینید موقعی که با حجاب اجباری میاد جلو نمیتونه تحمیل کنه بر جامعه، ولی زنان رو اذیت میکنه. موقعی که اجازه آزادی بیان نمیده، اجازه انتخابات آزاد نمیده، مردم رو اذیت میکنه ولی جلو مردم رو نمیتونه بگیره. در مورد رسانه هم همینطوره، چه در داخل چه در خارج. جمهوری اسلامی موقعی که روزنامه‌نگارا تحت فشار قرار میده یا یک رسانه رو در داخل توقیف میکنه یا یک رسانه رو در خارج مورد تهدید تروریستی قرار میده، در واقع داره کار خودش رو میکنه، تلاش میکنه که تمام این چیزهایی رو که باشون موافق نیست جلوشون رو بگیره. نمیشه بگیم که جمهوری اسلامی کار دیگه ازش انتظار میره. جمهوری اسلامی همینه، اون کارش رو میکنه، در یک مواردی اذیت میکنه، ولی تا اونجایی که به ما مربوطه به عنوان خبرنگار، به عنوان رسانه، ما داریم وظیفه حرفه‌ایمون رو انجام میدیم بر اساس اصول ژورنالیستی و تمکین هم نمی‌کنیم به سانسور. و این معادله دو جانبه کماکان ادامه داره. این رو هم میتونم اضافه بکنم که مشکل ما نیستیم یا مشکل زنان نیستن که حجاب اجباری رو نمیخوان. در این مورد که رسانه هست مشکل در درون حکومته، چون حکومت رسانه آزاد رو قبول نداره، رسانه مؤثر رو قبول نداره، میاد فشار میاره و برای که یه رسانه مؤثر هم داشته باشن به الزاماتش توجه نمی‌کنن. ببین رسانه مؤثر 4 تا الزام داره: سرمایه انسانی خوب میخواد، یعنی نیروی انسانی خوب، تکنولوژی خوب، پول، منابع مالی و محتوای خوب. جمهوری اسلامی هم سرمایه انسانی در صدا و سیما و جاهای دیگرش هست در درون کشور، هم تکنولوژی خوبی داره، هم پول و منابع مالی هم داره. نیروی انسانیش که 50,000 نفر صدا و سیما، ما هر کدوم از این رسانه‌ها 200-300 نفریم. اون چی که جمهوری اسلامی نداره محتوا در رسانه است. بنابراین به جایی که بیاد به رسانه‌های داخل کشور فشار بیاره، روزنامه‌ها رو ببنده، روزنامه‌نگارا رو به زندان بندازه، یا رسانه‌های خارج از کشور رو تلاش بکنه کار تروریستی علیشون انجام میده، بهتر برگرده ببینه که رسانه مؤثر و رسانه آزاد چجوری میتونه داشته باشه، که البته من امیدوار نیستم چون این عقلی در جمهوری اسلامی ببینم. آقای رجبی، به نظر میاد رویکرد حذفی جمهوری اسلامی هم مکانیزماش تغییر کرده. یعنی از اون اوایل تشکیل جمهوری اسلامی که در بسیار از موارد مثلا سفارتخانه‌ها و دیپلمات‌هاشون نقش مستقیم داشتن در ترورهای این چنینی، حالا رسیدیم به اینکه دست کم سپاه پاسداران بخشی از این فعالیت‌ها رو توسط گروه‌های نیابتی به شکلی اونها رو اجیر میکنه که اقدامات این چنینی رو انجام بدن. این تغییر رویکرد چه معنایی داره؟ چقدر کنترل اونها و از در عین حال اینکه خودشون رو دور نگه دارن از پرونده رو براشون راحت‌تر میکنه؟ چون همیشه میتونم بگم ما نبودیم، یه گروه تبهکار بوده. موضوع اینه که خب جمهوری اسلامی اتفاقاتی رو پشت سر گذاشته که افراد اون بازداشت شدن، آخریش همین اسدی بوده، این موضوعات بوده. اما جمهوری اسلامی بعد از اتفاقاتی که در منطقه بعد از سال 2011 افتاد تونست که یک فضای بزرگتری، میدان بزرگتری برای بازی خودش پیدا بکنه. دلیلش هم اینه که مثلا شاید موقعی که موج مهاجرت ها پیش اومد، یادمه که یک طرحی در پشت پرده خود جمهوری اسلامی داشت که یک سری افراد از کشورهای نیابتی جمهوری اسلامی مثل سوریه، مثل لبنان، مثل عراق بفرسته به اون کشورها برای اهداف مختلف به اسم پناهجو. ولی این رویکردی که الان جمهوری اسلامی در پیش گرفته، یکی دلیلش اینه که جمهوری اسلامی میخواد یک جوری
که مثلا شاید خاکبازی کنه که دستش خاکی نشه، نخواد هزینه‌های سنگین بده. مسئله دومش هم پوله. جمهوری اسلامی الان دیگه پولهای بی حساب و کتاب خیلی با گذشته فرق کرده. خیلی پول بی حساب و کتاب در سیستم سپاه و سپاه قدس وزارت اطلاعات زیاد شده و این پولهای بی حساب و کتابه که اونها رو سوق میده سمت قاچاقچی‌ها و از اون سو جمهوری اسلامی شاید تو این 10-15 سال اخیر، 20-25 سال اخیر جمهوری اسلامی اینقدر مبادلاتش با قاچاقچی‌های دنیا اینقدر پیچیده نبود. امروز مبادلات مهمی داره. حزب الله لبنان یک سری از مافیاهای مهم توی آمریکای سمت آمریکای شمالی، آمریکای همه جاها، مثلا یه خانواده بشار اسد، دمر مقداد، نوح زعیتر، اینها همه کارتل های بزرگی هستن که این روابط ایجاد میشه و این پول، این مافیا وقتی که میاد پشت سر این کار، جمهوری اسلامی بعد اونها رو برای اهداف خودش استفاده میکنه. خب دلیلش اینه که بیشک میخواهد هزینه کمتری رو بده، افراد خودش رو کمتر استفاده بکنه. نکته دومش هم اینه که میخواهد عمق موضوع رو بزرگتر بکنه. ما میدونیم که باز هم اداره این موضوعات رو خود پاسدارها انجام میدن. یعنی مثلا در همین موضوع خاص گفتن انصاری انجام داده، یا در موضوعات دیگه مثلا به اون شخص اسرائیلی میخواستن حمله بکنن، از 4000 اطلاعات سپاه بوده. الان دیگه جمهوری اسلامی به خاطر اینی که خودش عملا وارد قاچاق سلاح، قاچاق مواد مخدر شده و این پول بی حساب و کتابی که وارد شده، رویکرد جمهوری اسلامی رو به این سمت برده که بیشتر با مافیاها، با مجرمین استفاده بکنه، نه فقط برای این مسائل، حتی برای مسائل اطلاعاتی هم ما شاهد هستیم که باز هم میاد پروژه میبنده، قرارداد میبنده و این کار رو انجام. مراد، ما قبل از این هم میدونستیم که بالاخره تهدیدهای علیه ایران اینترنشنال وجود داره از گروه‌های مختلف. تعداد زیادی از اونها رو خب پلیس متروپولیتن لندن به اطلاع ایران اینترنشنال رسونده بود. برای همین اتفاقا بخش از فعالیت‌های ما برای مدتی به واشنگتن دی سی منتقل شد. اما هیچ موقع تا این اندازه با جزئیات نمیدونستیم که چه گروه‌هایی با چه کم و کیفی در ارتباط هستن برای یافتن و آسیب زدن به ما. چقدر فکر میکنی که این حالا میتونه دولت بریتانیا رو زیر فشار قرار بده؟ چون به هر طریقی که این فایل های صوتی به بیرون درز کرده باشه، الان مدارک بسیار موجهی وجود داره که سپاه پاسداران به واسطه گروه‌های نیابتی، حالا در این مورد خاص از طریق سوریه، قصد آسیب زدن به ما رو داشته. چقدر فکر می‌کنی که این ممکنه دولت بریتانیا و احیانا دولت‌های دیگر اروپایی رو زیر فشار قرار بده برای تروریستی خواندن سپاه پاسداران؟ دو تا نکته میتونم عرض کنم. یکی اینه که حتما تحت فشار قرار میده، به این دلیل که خب سطح تهدید بالا بوده، اقدام به ترور بوده، تلاش برای ترور بوده. این دولت بریتانیا رو تحت فشار قرار میده که سپاه رو تحت گروه‌های تروریستی قرار بده. بقیه کشورهای اروپایی رو هم تحت فشار قرار میده. مثلا اقدامی که بلژیک انجام داد که یک دیپلمات تروریست رو مبادله کرد، به نظرم بعد از این اعلام جزئیات تهدید علیه ایران اینترنشنال دشوارتر خواهد بود، مخصوصا بعد از اینی که هفته قبل ما دیدیم در آلمان اعلام شد که یک مقام جمهوری اسلامی طراحی کرده حمله رو به یک کنیسه یهودیان. از طرف دیگه به نظرم این که سطح تهدید رفته بالا نشانه اینی که ایران اینترنشنال رسانه تاثیرگذاریه. ما در درون ایران هم موقعی که روزنامه نگار بودیم، هر روزنامه‌ای رو جمهوری اسلامی نمی‌بخت. روزنامه رو موقعی می‌بست که تبدیل به روزنامه منتقد تاثیرگذار می‌شد. علت اینی که سطح تهدید بالاتر رفته به دلیل اینی که به نظر میاد سطح تاثیرگذاری بیشتر شده. نکته سومی که میتونم اضافه بکنم در تکمیل فرمایش آقای رجبی، ما با پدیده عوامل تروریستی نیابتی مواجه هستیم. به نظر میاد همچنان که جمهوری اسلامی گروه‌های نیابتی داره، در مورد تروریسم دولتی هم به پدیده عوامل تروریستی نیابتی روی آورده. هم میبینید در تهدیدی که علیه شما و خانم ثابت شده از سوریه و از چچنی و از سوریه و عوامل دیگه استفاده شده. در مورد پرونده دوتایف چچونلی اس بوده و از اون طرف در مورد خانم علی نژاد هم از یک فرد نیابتی استفاده شده بود. به نظرم ما با پدیده عوامل تروریستی نیابتی روبرو هستیم، برخلاف
اواخر دهه 1980 و اوایل دهه 1990 که بیشتر ترورهای خارج از کشور رو خود عوامل جمهوری اسلامی از جمله وزارت اطلاعات انجام میدادن. ببخشید یه جمله اضافه کنم، تفاوت دیگه اینه که برخلاف اون 30 سال پیش که وزارت اطلاعات بیشتر طراح و انجام دهنده بود، الان به نظر میاد تمام اقدامات تروریسم دولتی در خارج از کشور به سپاه پاسداران واگذار شده. ممنونم از هر دوی شما. همکارم مراد ویسی از واشنگتن دی سی و جابر رجبی فعال و تحلیلگر سیاسی. تد کروز سناتور جمهوریخواه و کریس کونز سناتور دموکرات قطعنامه‌ای رو به مجلس سنای آمریکا معرفی می‌کنند که حملات نیروهای نیابتی ایران به نیروهای آمریکایی رو محکوم و از دولت آمریکا خواهان پاسخ فوری و بازدارنده به این حملات میشه. این دو عضو مجلس سنای آمریکا در بیانیه‌ای نیروهای نیابتی ایران رو تهدیدی برای آزادی ناوبری و اقتصاد جهانی خوندن و از دولت بایدن خواستن فشار بر جمهوری اسلامی رو برای توقف حمایتش از گروه‌های مسلح بیشتر کنه. معرفی این قطعنامه دو حزبی در سنا در حالیه که 2 روز پیش 11 عضو دموکرات و جمهوریخواه در نامه‌ای به وزارت خزانه‌داری آمریکا درباره تهدید جمهوری اسلامی برای ایمنی دریانوردی بین‌المللی هشدار دادند. آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، چه بیشتر می‌دونیم در مورد این طرح فراحزبی و اینکه چه فشاری میتونه روی دولت بذاره؟ ببین، با هر دو سناتور ما قبلا صحبت کردیم بارها، هم با آقای تد کروز از همون روز اولی که دولت بایدن به دنبال توافق با جمهوری اسلامی رفت موضعش مشخص بود. سناتور کریس کونز سناتور دموکرات از ایالت دلاویر، ایشون موضعشون تا حدودی چرخیده است. این نامه ای هم که الان در واقع این قطعنامه ای رو هم که این دو سناتور معرفی کردن از هر دو حزب نشانه یک چرخشی در موضع آقای کریس کونز است، به خاطر که اون ابتدا یادمون هست که ایشون موافق بود برای اینکه دولت بایدن نرمش نشون بدهد در مقابل جمهوری اسلامی و به نوعی به یک توافق اتمی و بعد توافق‌های بزرگتر برسد. اما الان این قطعنامه‌ای که امضا کرده است خواهان واکنش شدید و فوری است. میگوید امنیت دریایی به خطر افتاده است در منطقه دریای سرخ و هزینه‌ها بالاتر رفته است در آمریکا و هر دو سناتور میگویند همین سناریو دارد اتفاق میافتد در سوریه و عراق برای نیروهای آمریکایی. الان نیروهای آمریکایی توسط نیروهای نیابتی ایران توسط مورد حمله قرار میگیرن، همچنین متحدین آمریکا و الان هم امنیت دریایی قوز بالا قوس هست در واقع برای دولت بایدن اگر نخواهد به این قضیه عکس العمل نشان بدهد. اما در عین حال هم به نوعی نشانگر این است که یواش یواش در حزب دموکرات هم صبر دارد، در واقع کاسه صبرشون لبریز می شود و از دولت بایدن می خواهند که این قضیه هوتی ها را هر جوری که شده است حل و فصل بکند. امروز همچنین سناتور تام کاتن، دیگر سناتور جمهوری خواه از ایالت آرکانزا، با فاکس نیوز صحبت می‌کرد اینجا در کنگره آمریکا. گفت طرح مشخص باید پنتاگون ارائه بدهد برای اینکه اون واحدهای موشک انداز هوتی‌ها رو مورد هدف قرار بدن، کارخونه‌های منتاج پهپادها و موشک‌هایی که اگر در اون منطقه هست شناسایی کنن و مورد هدف قرار بدن، اون دپوهای مهماتی که این نیروها دارن مورد حمله قرار بدن. نباید، ایشون گفت نباید دولت بایدن اجازه بدهد هلیکوپتر هوتی‌ها بیاد بنشیند روی یک کشتی در دریای سرخ، همون موقعی که رو آب‌ها هستن مورد هدف قرار بدهند اینها رو. و بعد هم برای جمهوری اسلامی آقای سناتور تام کاتون مقداری خط و نشان کشید. اون داستان دیگری هم که شما بهش اشاره کردید در مجلس نمایندگان نامه‌ای است که وزیر خزانه‌داری فرستاده شده است. در اون به وضوح هر دو حزب توضیح میدهند که جمهوری اسلامی از چه تاکتیکایی استفاده میکند برای اینکه تحریم‌های نفتی ایالات متحده رو دور بزند. لیست اون در واقع اون تانکرهایی که به اسم تانکرهای اشباح مشهور هستند، میگویند 70 تا بوده است در زمان ترامپ و الان شده است 370 تا کشورهایی که خرید میکنند از اون. و الان یواش یواش از هر دو حزب میبینیم که فشار میخوان بیارن به دولت بایدن برای که استراتژیشون نسبت جمهوری اسلامی تغییر بدهد. ممنونم از آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا.
سازمان امنیت داخلی اسرائیل میگه با شروع جنگ این کشور و حماس، عوامل جمهوری اسلامی تلاش کردن از طریق شبکه‌های اجتماعی شهروندان اسرائیلی رو برای جاسوسی استخدام کنند. در گزارش اومده که این عوامل خودشون رو دلال املاک، علاقه‌مند به بازاریابی پهپادها، علاقه‌مند به دوستیابی آنلاین و ارائه دهنده خدمات پیکی معرفی می‌کردند. بعد از آشنایی این عوامل از اسرائیلی‌ها می‌خواستند در ازای پول مأموریت‌های مختلفی رو انجام بدن. شین بت گفته این مأموریت‌ها به ظاهر ارتباطی با مسائل امنیتی نداشتند، اما به جمهوری اسلامی برای جمع‌آوری اطلاعات کمک می‌کرده. شین بت میگه از اسرائیلی‌ها خواسته شده تا از جاهای مختلف عکس بگیرن و آدرس‌ها رو تایید کنن. بن سبتی، سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل‌آویو، با مسابقه سبتی گمان می‌کنم که طبیعتاً تلاش‌های اینچنینی که متوقف نمیشه، همچنان سرویس‌های اطلاعاتی ایران تلاش خواهند کرد. چقدر این نگرانی جدی هست در دستگاه‌های اطلاعاتی اسرائیل، چون تعداد زیادی از شهروندان به طور بالقوه میتونن فریب بخورن و همکاری کنن؟ سلام به شما و بینندگان و همینطور خوشحالم که از گزند همین رژیم جمهوری اسلامی به دور موندید. انشالله که شما و همکاران همیشه در سلامت باشید. و اما در مورد اعمال جمهوری اسلامی نسبت به اسرائیل از همین مسائل جاسوسی، ببینید اولا این نشون میده که اونها هیچ ابایی ندارن از سوء استفاده مردم از هر سنی باشن، نوجوانان، پیران و هر کسی که بتونن به کار بگیرن برای جمع‌آوری اطلاعات در اون مواردی که لازم دارن و برای صدمه زدن به کسانی یا به یک زیرساخت‌هایی در اسرائیل. و اما چیزی که شاید مهمتر هست اینه که اونها این مرحله جمع‌آوری اطلاعات رو در داخل خود اسرائیل تقویت میکنن و ما به یاد داریم که همیشه جمهوری اسلامی سعی میکنه مثلا در خارج به سفارت‌های اسرائیل، به کنیسه‌های یهودی‌ها، به دیگر اماکن یهودی یا اسرائیلی حمله کنه و یک صدمه‌ای بزنه، مثل آرژانتین، مثل جاهای دیگه که حتی چند هفته پیش باز دستگیر شدن در جاهای مختلف. ولی الان در خود اسرائیل میخواد این جمع‌آوری اطلاعات رو انجام بده برای شاید مرحله بالاتر. شاید اینها از این جنگ با حماس خیلی تشویق شدن یا حتی میخوان این اطلاعات رو، خب ما میدونیم چقدر روابط بین رژیم جمهوری اسلامی، حزب الله، حماس و غیره اینها با هم خیلی خوب هستن و یک عده‌ای رو واقعا بفرستن یا مثلا اجیر کنن برای اینکه برن به اون زیرساخت‌ها در داخل خود اسرائیل صدمه بزنن و این یک مرحله جدیدی هست برای صدمه زدن به اسرائیل. یعنی در واقع ایران، جمهوری اسلامی با اسرائیل دارن رویارویی مستقیم رو انجام میدن، چیزی که در قبل انجام نشد و مثلا اسرائیل به ایران حمله نکرد. الان رژیم ایران هست که میخواد در واقع به نحوی به اسرائیل حمله کنه. حالا میگید اسرائیل به ایران حمله نکرد، ولی شواهدی وجود داره که اسرائیل هم اقدامات چه اطلاعاتی چه در زمینه‌هایی مثل بسیاری از این ترورهایی که در ایران صورت گرفته رو هرچند هیچ موقع رسما تایید نمی‌کنه ولی پشتش بوده. خب ببینید، من فقط بر طبق مثلا همین شواهدی که الان در این جنگ غزه هست یا مثلا مسائل دیگه که واقعا مثلا دربارش خوندیم بعدش، یا اینکه بالاخره شین بت یا موساد نمیان اون راه و روش هاشون رو فاش کنن، ولی هیچ وقت مثلا اسرائیل نمیاد بالاخره یک خطوط قرمز انسانی رو داره. مثلا نمیاد یک نوجوان رو مثلا بیاد فریب بده و بگه برو مثلا یک ساختمونی رو عکس بگیر، یا حتی اصلا مال یک شخص به خصوصی نباشه بلکه مال فقط شهروندان باشه. معمولا رژیم جمهوری اسلامی میخواد همین جوری به یک ساختمون معمولی مثلا صدمه بزنه و هر شهروند اسرائیلی براش یک هدفه و اگر واقعا اون عملیات ها رو نسبت بدیم به اسرائیل سعی میکنه فقط به اون جایی یا کسی که واقعا هدف هست به اون ضربه بزنه و نه مثلا به یک ساختمونی که مردم عادی در اون زندگی میکنن. پس این یک فرق خیلی اساسی است که ما باید در نظر بگیریم. اگر دانشمند هسته‌ای بوده، اگر یک شخص مثلا سپاه بوده در اون 10-12 سال پیش یا موارد دیگه، اینها هدفمند بوده مثلا بر طبق اون اخباری که پخش شد. ولی متاسفانه جمهوری اسلامی هیچ فرقی بین نوزاد بین پیر و جوان نمیذاره و این هم یک مسئله مهمی است. چقدر فکر میکنید که با توجه به گسترده شدن فعالیت‌های جمهوری اسلامی چه به واسطه گروه‌های نیابتیش در لبنان و عراق و سوریه و یمن،
و چه به وسیله کارهایی که در فضای مجازی میکنه مثل همین تلاش برای جمع‌آوری اطلاعات تهدیدی به مراتب بزرگتر از چیزی است که حتی در چند سال گذشته اسرائیل گمان میکرد هست؟ بله، تهدید واقعا بزرگتر از اون چیزیه که به نظر می اومد. ما مثلا چند سال پیش اون 4-5 خانم رو داشتیم که مثلا در دام یک نفر جعلی افتاده بودن که خواسته بود از فیسبوک مثلا براشون جاسوسی کنه. الان میبینیم صدها مورد شاید هست و اونها هیچ ابایی ندارن، هیچ عقب نمیرن و این یک جور در واقع فلسفه دوران شوروی و دوران کمونیستی هست که اونها واقعا تلقین میکردن و الهام میدادن به اون جاسوسان خودشون که هیچ وقت ابایی نداشته باشن، عقب نرن. اگر یک دفعه مثلا شکست خوردن در برابرش چند تا رو به دست بیارن و من فکر میکنم این یک مسئله هم هست که ممکنه یک شاهدی باشه برای اینکه جمهوری اسلامی چقدر از روسیه الان الهام میگیره، چقدر از اونها مثلا درس میگیره و شاید حتی از کره شمالی اونها هم دست کمی ندارن از این موضوع ها و این در واقع اون محور شرارتی که همیشه ما میگیم این هم خودش یک جور محور شرارت هست که اون علم جاسوسی که هیچ خط قرمزی رو نداره از اونها میگیرن در جمهوری اسلامی و در جاهای دیگه پیاده میکنن. ممنونم از شما. بن سبتی، سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل‌آویو. پیش از رأیگیری احتمالی امروز برای توقف بشردوستانه درگیری‌ها در غزه، آمریکا میگه نگرانی جدی این کشور اینه که پیشنویس پیشنهادی امارات متحده عربی به شورای امنیت سازمان ملل که هدف اون افزایش کمک‌های بشردوستانه به نوار غزه است، در واقع ارسال کمک‌های بشردوستانه رو کندتر کنه. مذاکرات پایانی برای جلوگیری از وتو پیشنویس قطعنامه امارات متحده عربی از سوی آمریکا در سطوح بالای دولت‌ها همچنان ادامه داره. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک با ماست. مریم، گره‌های اصلی، اختلاف‌های اصلی کجاست که آمریکایی‌ها هنوز راضی نمیشن؟ فرداد اجازه بده اول در مورد این بگم که چقدر امکان داره این جلسه امروز برگزار بشه. ما حالا خبرهایی میشنویم از دیپلمات‌ها که امکان داره دوباره این جلسه برای چندمین بار متواتر به تعویق بیفته و هنوز کشورها تلاش دارند که مذاکرات رو ادامه بدن به امید اینکه از وتوی ایالات متحده آمریکا جلوگیری بکنن. در حال حاضر چند دقیقه قبل ما فهمیدیم که روسیه درخواست یک جلسه کانسالتیشن یا مشاوره یا مذاکره رو داره پشت درهای بسته که در حال حاضر دیپلمات‌ها دارن وارد اتاق کانسالتیشن میشن. به نظر میرسه روسیه از وضعیت کنونی و درخواست‌های پی در پی آمریکا برای به تعویق انداختن جلسه رأیگیری به شدت عصبانی هست و میخواد این اعتراض خودش رو به اعضای شورای امنیت برسونه و به هر حال تلاش بکنن که این رأیگیری امروز انجام بشه، ولی به احتمال زیاد روز جمعه خواهد بود رأیگیری. اما اختلافات زیاد بر سر یک پاراگرافی هست به نام Operational Paragraph 2 که در واقع در این پاراگراف کشورهای اسلامی و عربی به رهبری امارات متحده عربی درخواست این رو دادن که یک سیستم نظارتی ایجاد بشه توسط سازمان ملل که تمام کمک‌های بشردوستانه‌ای که قرار هست بعد از این توقف بشردوستانه درگیری‌ها به نوار غزه میره تحت نظارت سازمان ملل باشه، که همونطور که تو اشاره کردی ایالات متحده آمریکا مخالفت کرده به این موضوع. دیپلمات‌های عربی میگن که این با لابیگری اسرائیل انجام شده. اسرائیل با سازمان ملل به شدت اختلاف داره بر سر این که میگه که بی‌طرفانه عمل نمی‌کنه و کارمندان سازمان ملل در پناه دادن به جنگجویان گروه حماس نقش داشتن و به اونا کمک کردن. به هر حال در حال حاضر کشورها دارن مذاکره میکنن در سطوح بالا. خود جو بایدن رئیس جمهور آمریکا در این مذاکرات دخیل هست و این قطعنامه فرداد بسیار قطعنامه مهمی است که اگر از سوی امریکا وتو نشه متحد اصلی اسرائیل و میتونه پیام بسیار مهمی رو برسونه در مورد جنگ کنونی در منطقه. فرداد ممنونم از تو. مریم رحمتی، خبرنگار ما از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. آمریکا یکی از متحدان نزدیک نیکولاس مادورو رئیس جمهوری ونزوئلا رو در ازای آزادی 10 آمریکایی زندانی و برگرداندن یک پیمانکار فراری که در یک پرونده رشوه‌گیری بزرگ مرتبط با پنتاگون قرار داره آزاد کرد. لئونارد گلن،
فرانسیس متهمه که به چندین افسر برای دریافت قرارداد با ارتش رشوه داده. این تبادل زندانیان چند هفته بعد از موافقت کاخ سفید با تعلیق بعضی تحریم‌ها علیه ونزوئلا و تعهد مادورو برای ایجاد شرایط آزاد و عادلانه در انتخابات ریاست جمهوری 2024 صورت گرفته. مادورو بازگشت متحدش الکس ساب رو به عنوان پیروزی به نفع حقیقت علیه کارزار دروغ میدونه. من میخوام به این مرد شجاع خوش آمد بگم. میان پرستی که 1280 روز 40 ماه در بدترین و دردناکترین شرایط آدمربایی، زندان کثیف، شکنجه جسمی و روانی، تهدید و دروغ مقاومت کرد. پس از 1280 روز آدمربایی، حقیقت و عدالت پیروز شد. رئیس جمهور بایدن و سیاستمداران آمریکایی، اینجا ونزوئلا است که با استقلال و خودمختاریش ایستاده. ما مستعمره نخواهیم بود، تابع کسی هم هرگز. ما بولیواری های متفخر، بزرگ و عصیانگر هستیم. با احترام هر چیزی امکان داره. با احترام میتونیم به سوی مراحل متفاوتی از روابط پیش بریم. فرشته پزشک کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن با خانم پزشکایی میتونه به عنوان فصل جدیدی از روابط آمریکا و ونزوئلا تلقی بشه؟ نمیدونم چقدر فصل جدیدی باشه. به هر حال اختلاف آمریکا و ونزوئلا با هم دراز مدت بوده، مدت هاست که این دو کشور مشکلات جدی با هم دارن، ولی به نظر میاد با اوضاعی که ایران و مشکلات نفت و مسئله روسیه، آقای بایدن به دنبال این بوده که تحریم ها رو از روی ونزوئلا برداره و یک بخشی از اون فشاری که روی بازار جهانی هست رو از این طریق بتونه کمتر بکنه. ولی در این حال اختلافات عمیقی بین این دو کشور وجود داره، بی‌اعتمادی‌های جدی وجود داره و با توجه به اینکه کنگره هم به شدت منتقد شیوه آقای بایدن بوده، بعید می‌دونم اتفاق جدید خیلی متفاوتی قرار بشه که معنادار باشه. چقدر فکر می‌کنید که این میتونه تأثیر بذاره بر سیاست‌های ونزوئلا، هم در زمینه نفتی، هم در مورد انتخاباتی که حالا آقای مادورو گفته آزادی عمل بیشتری میده، و هم در مورد یکی از متحدان آمریکا در منطقه گویان یا گویانا که الان ادعای ارزی داره ونزوئلا روش؟ ببینید در مورد مسئله نفتی که خب احتمالاً تا حدی میتونه به وضعیت بازار کمک بکنه، ولی باز هم میگم مشکلات این دو کشور به قدر زیاد هست که خیلی نمیشه انتظار داشت تغییر محسوسی اتفاق بیفته. این نکته هم که میخوام اشاره بکنم اینه که این موضوعی که این ماجرا روش کار میکنه یا بیشتر نورافکن مسئله گروگان‌ها و این تبادلایی که دارن انجام میشه. بحث بزرگ الان تو آمریکا هست که تبادل زندانیان و اینهایی که به عنوان در واقع گروگان گرفته میشن شهروندان آمریکایی چطور باید باهاش مواجه شد. این هم در کنار این مسائل باید در نظر داشت. من چون صدای خودم برگردی بخشی از شما رو فراموش کردم. در مورد ادعای ارزی که ونزوئلا روی گویان یا گویانا داره، کشور همسایش، نزدیک 1/4 این کشور رو الان که اتفاقا بسیار اون مناطقش نفتخیزه روش ادعا داره و این یک نگرانی عمده ایجاد کرده در آمریکای جنوبی و طبیعتا کل نیمکره غربی در مورد احتمال یورش ونزوئلا به این کشور. اگر که احتمال اینکه قرار باشه باز وارد بشه و حمایت بکنه از متحدان خودش هست، ولی با توجه به وضعیت فعلی که هست به نظر در آینده نزدیک قرار باشه اتفاق جدی رخ بده. یه بخش سوال شما مربوط دموکراسی بود که اون رو هم من فکر می‌کنم که باز خیلی بهش امیدوار بود که انتخاباتی که قرار در ونزوئلا انجام بشه اونقدر باز بشه یا اونقدر دموکراتیک بشه. ممکنه یه مقداری از این محدودیت‌ها برداشته بشه، ولی فکر می‌کنم که در نهایت همین تغییر محسوس اتفاق بیفته. ممنونم از شما. فرشته پزشک کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن با ما. و عذرخواهی به خاطر کیفیت بد صدا. به گزارش شبکه تلویزیونی NBC، قضاتی که حکم ممنوعیت ترامپ برای شرکت در رأیگیری اولیه در ایالت کلرادو رو صادر کردند، با تهدیدهایی در شبکه‌های اجتماعی مواجه شدند. این گزارش بر اساس اطلاعات یک تحقیق اینترنتی که توسط سازمانی به اسم توسعه دموکراسی انجام شده، گفته این تهدیدها شامل الفاظ خشونت‌آمیز متعددی علیه قضات و اعضای حزب دموکرات بودند. این تحقیق میگه بعضی از کاربران شماره تلفن، ایمیل آدرس و آدرس محل کار این قضات رو هم
در فضای مجازی منتشر کردند. در همین حال سناتور دان سالیوان نماینده جمهوریخواه ایالت آلاسکا در سنا به آرش علایی خبرنگار ما گفته تصمیم در مورد این حکم باید توسط مردم کشور انجام میشد، نه یک گروه کوچک در دادگاه عالی کلرادو. Yeah, look, I haven't read it. My view on all of this has been you got to let the people decide. من حکم رو نخوندم. نظرم در مورد همه اینها اینه که اجازه بدین مردم تصمیم بگیرن. بدترین کاری که شما میتونید برای کشور انجام بدید اینه که بذارید دادستان‌ها، چپ‌های افراطی یا هر کسی دیگه‌ای که من نمیشناسم در دادگاه عالی کلرادو، یعنی یک گروه کوچیک، این تصمیم‌ها رو بگیرن. خیلی از دادگاه‌های عالی حکم رو رد کردن، ولی ما باید به مردم اجازه بدیم که خودشون تصمیم بگیرن. اینجا آمریکاست و بنابراین آرای دادگاه‌های عالی متفاوته. چون دادگاه عالی میشیگان هم حکم رو رد کرده. فکر میکنم دیوان عالی باید در این مورد حکم بده، اما به مردم اجازه بدین تصمیم بگیرن. آرش آرامش اوغدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. همونطور که آقای سالیوان هم به همکارمون گفت، اختلافاتی وجود داره الان بین نه دادگاه‌های استیناف حوزه‌های مختلف، ولی بین دادگاه‌های عالی ایالتی در مورد همین برداشتی که از بند سوم متمم 14 وجود داره. چقدر به نظرتون تصمیم دیوان عالی کلرادو باعث ایجاد یک شکاف بی‌دلیل شده الان در این فضای سیاسی؟ ببینید، اصلا بحث حقوقیشو بذارید کنار، من بحث سیاسیشو میخوام صحبت بکنم. بحث حقوقیش اصلا شاید موافق باشم با دیوان عالی کلرادو، ولی کار سیاسی کردن اشتباه محضه. اومدیم و جمهوری خواهم اومدن در ایالات دیگه همین کارو کردن. اون موقع چی؟ من دو تا داستان میخوام برای شما بگم. تاریخ همیشه گواه خوبیه. بریم سر دو تا، یکی از جنگ داخلی، یکم بعد جنگ داخلی. قانون اینسرکشن یا فتنه یا آشوب مسلحانه علیه کشور قانونی بود که در سال 1868 متمم 14 قانون اساسی بند سوم بعد از جنگ داخلی تصویب شد. گفت چی؟ گفت اونهایی که علیه ایالات متحده دست به اسلحه بردن برای سرنگونی حکومتش دیگه نمیتونن چه مقام نظامی چه مقام غیر نظامی داشته باشن. یه عده زیادی هم از این کار برکنار شدن. مثلا کسانی بودن که در جنوب، خائنان جنوبی، اونایی که الان بهشون میگن Confederate States of America، طرفدار بردهداری بودن، و شمال به رهبریت رئیس جمهور لینکلن آمد و اونها رو بالاخره شکست داد. عده بسیار زیادی از اینها بر اساس موازین اون روز از داشتن مقام دولتی آینده جلوشون گرفته میشد. اما داستان اولی که میخوام براتون بگم از یک کسی اسمش زبولان ونس. آقای زبولان ونس در ایالت کارولینای شمالی بود. جنگ که میشه و خانواده نسبتا متوسطی هم داشت، وکیل هم بود. جالب، خانواده متوسط اون موقع تو جنوب یه دو جین برده هم داشتن، یعنی میخوام بگم خانواده همچین متمولی هم نبودن، متوسط بود. خیلی مشکلات مالی داشت که از پرونده‌های خیلی معروف آقای زبولان ونس دو جین برده داشتن. آخر سر چیکار میکنه؟ افسر ایالتی میشه، میره جنگ میکنه علیه دولت مرکزی، حتی فرماندار شورشی ها میشه برای کارولینای شمالی. بعد از جنگ 1870 میاد که نماینده مجلس بشه، میشه و میاد در مجلس نمایندگان میگن نمیشه، شما بر اساس اون متمم 14 قانون اساسی شما رو به خیر و ما رو به سلامت. 2-3 سالی دنبال عفو رهبری میگرده در واشنگتن دی سی و اینها. سال 1874-75 که بهش میگن معامله کثیف که رئیس جمهوری هیز، راترفورد بی هیز میاد، شروع میکنن جمهوری خواه شمال برای اینکه انتخابات رو ببرن به دموکرات‌های یاغی و خائن جنوب همینجور عفو فله‌ای دادن که بالاخره ایشون برمیگرده و میخوام بگم قضیه کاملا سیاسی بازی بود. داستان دوم، ویکتور برگر، اگه اشتباه نکنم ویکتور بود اسمش، ولی آخر اسمش برگر، سوسیالیسته. میخوام بگم از راست حالا بریم به چپ. مهاجر آلمانی اتریشیه، میره در ویسکانسن و در سال 1911، هنوز چند سال قبل جنگ جهانی اولی، 1914 نشده، 1911 ایشون یک ترم کامل هم در مجلس نمایندگان خدمت میکنه، 11 تا 13. دفعه بعد که میخواد بعد از اون نماینده مجلس بشه 1918، به خاطر مقالاتی که نوشته آنقدر ضد جنگه بهش میگن تو عملاً به دشمنان ایالات متحده. البته 100 سال پیشه، الان فکر نکنن این اتفاقات تو آمریکا الان هست و آزادی بیان نیست، حرف 105 سال پیشه، و اون رو ممنوع میکنن از کارت چیز کردن در کاندید شدن در انتخابات بعدی.
یک کیفرخواست عملش صادر میشه، 2-3 بارم نمیذارن و فلان تا اینکه چی میشه، دوباره او کیفرخواستش رد میشه، دیوان عالی کشور او رو عفو میکنه. نه تنها چند بار دوباره نماینده مجلس میشه، بلکه یکی از کسایی میشه که اون موقع که دنبال سوسیالیست و کمونیست میگرفتن که خیلی هم مثلا غیر قانونی بود، با وجود تمام تعهدات قانونی ایشون نماینده مجلس شد و موند. 2 تا داستان کاملا متناقض. میخواستم بگم چی؟ آیا به نظر من آقای ترامپ در 6 ژانویه کمک کرده به کسانی که خواستند یک انتخابات عادلانه که تمامی پرونده‌های فدرال، چه قاضی‌های جمهوری‌خواه چه قاضی‌های دموکرات ایالتی و فدرال دیدن، اگر توهم کسی نداشته باشه پرونده‌ها رو نگاه کنه، حتی قضات برجسته ایالتی و قضات برجسته فدرال گفتن بله انتخابات سالم بوده، به اضافه اینکه آقای ترامپ کمک کرده برای یه همچین کاری. حالا این از لحاظ قضاییش. مسئله سیاسیش، آیا برای کمک کردن به دموکراسی بعضی موقع باید دموکراسی رو خراب کرد؟ یعنی بعضی میخوان آتش رو خاموش کنن. آیا باید ما شعله آتش رو بیشتر کنیم که خونه بسوزه؟ خب خونه که همش سوخت دیگه آتش خاموش میشه دیگه. من فکر میکنم تو این 2 سال اخیر از طرفی اجرای قانون خیلی مهم بود، همونطوری که باید بیفتن دنبال پسر بایدن به خاطر دزدی‌هایی که کرده، به خاطر کار اشتباهی که کرده، همونطوری که باید بیفتن دنبال هر دموکراتی که خاطی بوده، همونطوری که خوب دارن میرن دنبال آقای ترامپ، نه فقط به خاطر دروغ‌های مالی و کلاهبرداری‌ها، بلکه به خاطر خطاهای قضایی. اما یک مشکل دیگه هم هست، نشون داده هر چقدر که بیشتر تبعات قضایی برای او بیشتر میشه، طرفدارای 2 آتیشه ترامپ که عملاً هم شده بخش بزرگی از حزب جمهوری خواه که خیلی رادیکالیزه شده، اصلا ازشون خوششون میاد، اصلا خوششون اومده. و این یک مشکل بزرگه. اگر سیستم قضایی ایالات متحده که به نظر من مهمترین اصل یک حکومت دموکراتیک فقط رأی مردم نیست، رأی مردم اصل بسیار مهمی است، بعد از اون اجرای قانون، رول اف لا. شما میتونید حکومت خیلی دموکراتیک بر اساس رأی مردم هم داشته باشید، ولی موقعی که حکومت فاسده، حکومت از لحاظ سیستم قضایی، یعنی تنها ساختاریش هم که زور چکمه نداره، زور سرنیزه نداره، فقط زور قلم داره و دیگه حرف اون رو مردم قبول نکنن، قافیه رو ما باختیم. این مسئله بزرگی است. من نمیگم که همش تقصیر ترامپه، چرا؟ خیلی هر وقت که باخته میگه قاضی بده، هر وقت، ولی بالاخره یک مشکلاتی در این جامعه هست که یک قشری احساس میکنه داره سرش کلاه میره و یک قشری احساس میکنه که اون درگیری ها، اون به قول معروف اون دغدغه هایی رو داره. ترامپ یا امثال ترامپ از راست افراطی یا بعضی هم از چپ افراطی اونها رو ارضا میکنن. این دادستان ها و دادگاه این چنینی هم خب خیلی به بس کمک نمیکنن، اینطور نیست؟ نه دیگه نمیکنن، ولی سوال اینجاست، مثلا الان ما چندین و چند بار دادگاه داشتیم که مثلا من دارم برمیگردم آقای بلگویویچ، فرماندار خیلی معروف ایالات ایلینوی بود. من یادتون میاد نه، بعد که اوباما سناتور بود بعد شد رئیس جمهور، سعی کرد صندلی سنای اوباما رو بفروشه. فرماندار دموکرات هم بود، گرفتنش انداختن زندان. دموکرات‌ها نیومدن بگن. من اینو بگم، حالا بخوام بگن حزبیه یا چیزه، بیان به صورت آماری نگاه کنید. تو این چند سال اخیر اتفاقا دموکرات‌ها خیلی بهتر بودن که توی خودشون اون میوه کرمو رو بندازن سریعتر بیرون تا جمهوری‌خواه. جمهوری‌خواه یه موقع خوب بودن تا موقعی این قضیه فرقه بازی مگا درست شد. دلیلش هم بگین چرا میگم. اکثرا برای دموکرات‌ها خیلی مثلا بایدن از لحاظ شخص مهم نیست، ولی موقعی که شما می‌بینید بعضی از این رالی‌های آقای ترامپ انگار از زیر پرچم حزب الله دارید رد میشید، پرچم‌های بزرگ، نمیدونم همه شده فرقه شخصیت. بعضی شخصیت‌ها پررنگ‌ترن دیگه، باراک اوباما هم شخصیت پررنگ‌تری بود. آیا ولی شما می‌رفتید از زیر پرچم حسین اوباما رد می‌شدید؟ من از زیر پرچم هیچ کدوم دقیقاً همون، ولی می‌خوام بگم هیچ این فرقه شخصیت پرستی اینجا زیادتر شده. از طرفی هم اشتباهات اصحاب رسانه، فساد نه، ولی به نظر من اون زد و بندهای گسترده‌ای که همه اون بالا مردم احساس میکنن اونهایی که در مسند قدرت، مسند ریاست، در مسند سیاست و مسند رسانه‌های عمومی هستن، دغدغه‌های مردم رو درک نمیکنن. و بارها گفتم به صورت آماری هم که نگاه میکنید خطر دیگه‌ای هست. نمیگم حالا همه طرفدارای ترامپ، ولی اگر مذهبی تندروی تبشیری هستید، اگر سطح تحصیلات به خصوص پایین‌تره، باز میگم آره دکتر و مهندس هم هستن که طرفدار آقای ترامپن چون مسی، ولی به صورت آماری مذهبی تند تبشیری، 2 آتیشه مذهبی، روستایی تبار بیشتر، فقیرتر، سفید و با تحصیلات پایین‌تر
به صورت فرقه‌ای ایشون را میپرستن. این خطری برای دموکراسی. حالا از اون طرف موقعی که مراکز قدرت، مراکز ثروت و مراکزی که تعیین میکنن که دادستان باشه فلان باشه در شهرهای بزرگ دموکرات میفته، اون هم میتونه خطر بزرگی برای دموکراسی باشه. و یک جایی رسیدیم الان که بین شهر و روستا اختلافه، بین فقیر و غنی اختلافه، بین مذهبی و غیر مذهبی اختلافه، ولی معمولا این پروفایل های رسانه‌های اجتماعی که طرفدار ترامپ نگاه کنید، اول نوشته مثلا یک آیه قرآن رو، آیه مثلا انجیل گذاشته. مذهبی‌ها خیلی دو آتیشه هستن و احساس میکنن که ملیگرای مذهبی به قول معروف آمریکایی سفید و مسیحی تندنکین اصلا با نفس خود قانون اساسی مشکل داره. در نهایت این چه اتفاقی خواهد افتاد؟ به نظر من دیوان عالی کشور این کار رو در مورد این پرونده به خصوص اجازه خواهد داد آقای ترامپ در تمامی این فقره‌های رأی باید باشه و باز هم باید باشه. و من فکر می‌کنم این کاری که کلرادو کرد اگه ایالت‌های دیگه بخوام بکنن، یک حالت مقابل به مثل میشه برای همه، چه جمهوری‌خواه چه دموکرات بد خواهد شد. پس فکر می‌کنید در دیوان عالی شانسی نداره؟ به احتمال خیلی زیاد نه. این قسمتی که مال متمم 14 فصل 3 است، چون فدرال حساب میشه، دیوان عالی کشور میتونه در موردش نظر بده. اما قسمت‌های دیگه‌اش که فقط صرف قانون ایالتی بوده و دیوان عالی ایالت کلرادو بر اساس اونها نظر گرفته، دیگه از اختیارات دیوان عالی کشور خارجه. نتیجه گیری بخوام بکنم، همیشه من شما میگم اگه بخوام سر این قضیه شرط ببندیم، به احتمال زیاد آقای ترامپ در این برگه رای در کلرادو سال بعد خواهد بود. ممنونم از شما. آرش آرامش شوقدان و کارشناس امنیت ملی. وزارت خارجه آمریکا در پاسداشت از شب یلدا گفته مردم ایران بر دوره تاریک کنونی غلبه می‌کنند. آبرام پیلی قائم مقام نماینده آمریکا در امور ایران در یک پیام ویدئویی با تبریک گفتن این جشن به مردم ایران گفته واشنگتن از مردم ایران و آرزوهاشون برای رقم زدن یک آینده دموکراتیک حمایت می‌کنه. Hello to the people of Iran. On behalf of the United States and the U.S. Department of State, I want to wish you a happy Shab Yalda, an important night for many people in Iran and around the world. Yalda is a time for celebration. Unfortunately, the Iranian people still face untold hardship and suffering at the hands of the regime. From the executions of protesters and jailing of dissidents and human rights activists, intimidation of journalists, and other first-hand accounts of horrible human rights abuses, the Iranian regime will stop at nothing in its efforts to silence the people of Iran. On this Yalda night, we want you to know that the United States will continue to support you and your aspirations for a free and democratic future for Iran. We are confident that Iran will overcome this period of darkness and that brighter days are ahead. As Saadi said, true morning will not come until the long night of Yalda is gone. در یک پیام ویدئویی دیگه متیو میلر سخنگوی وزارت خارجه آمریکا هم در کنار شمار دیگری از اعضای این وزارتخانه با نشان دادن شیوه درست بریدن انار در شب یلدا این آیین رو گرامی داشت. I was taught to do it. Start by cutting off the top, and then you look for these ridges along the side. Another one here, and then you open it up. Shab Yalda, or the winter solstice, is the longest night of the year. Today, we at the State Department recognize the traditional importance of this day. The pomegranate is an important symbolic fruit that is a symbol of light and goodness. Okay, here it goes. Not bad. Yeah, pretty well done. For centuries, families in Iran and throughout the wider region have gathered together to take refuge from the darkness and celebrate the beginning of winter and the brighter days it brings with it. I got to spend 3 years in Tajikistan as ambassador there and had a chance to celebrate some of these holidays in the region, and it's really, really very special. Uh-oh. And I've gotten pomegranate juice on my white shirt several places. From the United States, happy Yalda to the people of Iran. On this longest and darkest night of the year, we join you in looking forward to the brighter days ahead. Shab Yalda Mubarak. Happy Yalda to all who celebrate. تبریک گفتن مقامات وزارت خارجه آمریکا به مناسبت شب یلدا رو دیدیم در ایران، اما به تازگی خبرهای مربوط به تغییر نام رسمی شب یلدا از طرف حکومت واکنش‌های گسترده‌ای رو در بر داشته. بعد از اون واکنش‌ها شورای فرهنگ عمومی این خبرها رو تکذیب کرد و گفت هیچ مناسبتی از تقویم حذف نشده، اما بحث درباره مواضع جمهوری اسلامی در قبال مناسبت‌های تاریخی در ایران مثل شب یلدا و چهارشنبه سوری همچنان ادامه داره.
مهدی خلجی، پژوهشگر ارشد انستیتوی واشنگتن برای مطالعات خاور نزدیک از واشنگتن دی سی. با ما آقای خلجی می‌بینیم مثلا دستگاه دیپلماسی وزارت خارجه آمریکا هم از موقعیت‌های این چنینی، حالا میخواد شب یلدا در ایران باشه یا مثلا عید چینی‌ها باشه، استفاده میکنه برای برداشت‌های بالاخره تبلیغاتی نفوذ نرم آمریکا در این کشورها. عجیب ولی نیستش که خود دولت یک کشور مثل جمهوری اسلامی موقعیت‌ها رو داره و نه تنها ازش استفاده نمی‌کنه بلکه باهاشون به مبارزه می‌پردازه. بله، سیاست اساساً یعنی تلاش برای اعمال نفوذ و به دست آوردن قدرت بیشتر، مخصوصاً از راه سخن گفتن، از راه اقناع کردن، از راه متقاعد کردن دیگران. ولی این اتفاقی است که در دموکراسی ها ممکنه. در نظام‌های مثل جمهوری اسلامی که ایدئولوژی خودکامه و سرکوبگری دارن، از زبان استفاده میشه برای اعمال خشونت و سرکوب. در حقیقت خشونت نخست با زبان آغاز میشه. همونطور که جهان با کلمه آغاز شده، جهان با کلمه هم ویران میشه. مولوی میگه عالمی را یک سخن ویران کند. بنابراین وقتی که میخوان سرکوب کنن، وقتی میخوان بکشن، وقتی میخوان شکنجه کنن، اول اون رو به زبان میارن، به اون ایده جنگ اول بیان میشه و بعد خود جنگ اتفاق میفته. بنابراین این نظام ها سعی میکنن که اسم همه چیز رو عوض کنن، نام همه چیز رو تغییر بدن، مخصوصا به شکلی که کاملا مرز بین حقیقت و غیر حقیقت، مرز بین واقعیت و توهم، مرز بین خوب و بد کاملا از بین میره. اگه یادتون باشه تو رمان جورج اورول 1984 وزارت سانسور اسمش وزارت حقیقت بود، درست مثل وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی که در حقیقت وزارت ضد فرهنگ. و در این حال خیلی از این مراسم، حالا چه چهارشنبه سوری، چه شب یلدا، چه حتی نوروز، به نظر نمیاد که مثلا در تناقض یا ضدیت حتی با اسلام باشن. چرا اینقدر باید جمهوری اسلامی باشون مخالف باشه؟ هرگز اینطور نیست. ما حتی در فرهنگ اسلامی روایت‌هایی داریم از امامان شیعه در مورد نوروز و اینکه از نوروز به نیکی یاد کردن و صحبت و سخن گفتن. میدونید که سلمان فارسی که از یاران پیامبر بوده، ایرانی بوده و در حقیقت کسی بوده که فرهنگ ایرانی رو به جزیره العرب معرفی کرده. هرگز من اصلا بحث فقهی و اسلامی نیست به هیچ وجه. بحث سرکوب هست. بحث سر این هست که هیچ گونه جشنی، هیچ گونه آیینی، هیچ گونه تجمعی، هیچ گونه ارتباطی، هیچ گونه سازماندهی خارج از کنترل حکومت نباید صورت بگیره. حکومت، ببینید در جمهوری اسلامی هر گونه موسیقی که تصور بکنید از تلویزیون جمهوری اسلامی پخش میشه. مادامی که از تلویزیون پخش میشه هیچ اشکال نداره. اما اگر همون موسیقی رو با دیگران به کار ببرن ولی تحت نظارت، کنترل و با مجوز وزارت ارشاد نباشه، به عنوان اقدام علیه امنیت ملی تلقی میشه. بنابراین ماهیت چیزها مهم نیست، مهم اینه که تحت کنترل حکومت باشه. چقدر فکر میکنید که نگاه خود رهبر جمهوری اسلامی علی خامنه‌ای تاثیرگذاره در رویکردهای این چنینی؟ آقای خامنه‌ای نقش اصلی رو داره. ببینید آقای قدرت شخصیت فرد رو استحاله میده، یعنی مسخ میکنه. آقای خامنه‌ای متولد مشهده، شهری که سابقه تاریخی تجاوز سربازان روس رو چندین بار داره. مسجد گوهرشاد با توپ روسی آماج قرار گرفته و خراب شده. ولی همین آقای خامنه‌ای در سال 2005 وقتی که با ولادیمیر پوتین مینشینه میگه که ملت ایران هیچ خاطره بدی از روسیه ندارن، یعنی تاریخ رو تحریف میکنه. ببینید تاریخ، سنت، فرهنگ، هویت، اینا چیزی نیستن جز زبان. همه اینها زبانن، جز زبان چیزی نیستن. هر گونه تغییر و دستکاری و تحریف و در حقیقت انحرافی در زبان در حقیقت به معنای از میان بردن فرهنگ، هویت، سنت و تاریخ یک ملت. ممنونم از شما مهدی خلجی، پژوهشگر ارشد انستیتوی واشنگتن برای مطالعات خاور نزدیک از واشنگتن دی سی. و ممنونم از شما که ما رو همراهی کردید. برنامه رو همینجا به پایان میبریم با پخش تصاویری از مراسم شب یلدا شماری از خانواده‌های کشته شدگان اعتراضات پارسال بر سر مزار عزیزانشون. یادش بخیر. قدیما شب یلدا که میشد همه دور هم جمع میشدیم. آخه تو عاشق شب یلدا بودی، دوست داشتی همه دور هم جمع بشیم. اما امسال تو خودت کنارمون نیستی. تو که نیستی، یلدای امسال
برای من بلندترین شب دلتنگیه. یلدات مبارک. امسال که یلدا نداریم، تو شادیا جا نداریم، یلدا رو هم گرفتن از ما، شراب به دست منتظری تا رقص آزادی کنیم، هر وقت اینا رفتن از اینجا. یلدا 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 جوونمونا کشتن و خون کردن آسمونمون. یلدا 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 محال دیگه، جشن آزادی نگیریم سال